شما هم کلی از ویدیوهای ترند تیک تاک و اینستا را دیدین که خیلی ویای میلیونی میخورن و خیلی فالوورای زیادی هم برای پیج شما می داشته باشه. امروز میخوایم براتون 6 تا از بهترین نکاتی که در این ویدیوها یا استفاده میکنن رو براتون بگوییم که شما هم قسم ویدیو جذاب بسازین. پس ویدیو را طولانی نمیسازیم، میریم طرف آموزش. و اگر از ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنین. زوم نرم. وارد برنامه کپکات میشیم. نقطه زوم را مشخص میکنین، یک فریم بیشتر میمونین، به اندازه دلتان خواست زوم میکنین، بعد میرین داخل گراف و گراف تیری را انتخاب میکنین و به خاطر جذابیت بیشتر از ساوند افکت هم استفاده کنین. چطور سابجکت رو ببریم پشت سوژه؟ روی ویدیویتان کلیک کنین و ازش یک کپی بگیرین و ویدیو کپی شده را اوورلی کنین و دقیق قرارش بتین زیر ویدیوی اصلی. بالای ویدیوی اوورلی شده کلیک کنین، برین در قسمت کات اوت و بالای ریموف بک‌گراند کلیک کنین. چند لحظه صبر کنین. حالا برین در بخش اوورلی و سابجکتتان را اد کنین. از قسمت لیر هم زیر سوژه قرارش بدین. حالا میتونین تنظیمش کنین. متنتان را جادویی کنید. برین در قسمت اد تکست و متن مورد نظرتان را وارد کنید. بعد برین در قسمت انیمیشن و قسمت انیمیشن اسموت فلایتر را انتخاب کنید و حالا منتظر باشین تا نامه آراد شما برسه. حل مشکل فارسی نویسی. وارد برنامه کپکات شوین، برین در قسمت ستینگ و از قسمت لنگویج زبان عربی را انتخاب کنید. به همین سادگی. حالا میتونید برین داخل پروجکت و هر چیزی که خواستین فارسی تایپ کنید. ویدئوی یا صوتیتون رو وارد کپکات کنید. روش کلیک کنید و به توی قسمت وایس افکت. اینجا دسترسی دارید به انواع وایس افکت ها و میتونید امتحانش رو کنید. برای مثال صدا پرچم برای بازار دست و سامسونگ اپل. چطور یه رنگ خاص رو داخل ویدیو روشن بذاریم و بقیه رنگ رو خاموش کنیم. ویدیوتون رو انتخاب کنین و برین در قسمت اجاز و گزینه HSL را انتخاب کنین و اینجا میتونین هر رنگ را انتخاب کنین و سچوریشن بیارین 0 کنین. این قسم میتونین هر رنگ را خاموش کنین. این هم بود 6 تا از بهترین آموزش های کپکات که شما بتونین نمرش ویدیوهایتان به بهترین شکل ادیت کنین. و اگر شما به تدوین ویدیو و ادیت علاقه دارین پس چنل ما را سابسکرایب کنین و یک کامنت انگلیسی هم برای ما بونین تا سابسکرایبتان نپره.